بریم سراغ یه شاعر که با شعرهاش دل خیلی‌ها رو آروم کرد. حدود یه قرن پیش تو سکوت شب‌های تهران، تو کوچه‌هایی که بوی یاس و خاطره میداد، زمزمه‌های عاشقانه یه جوون به گوش می‌رسید. کی میدونست همین جوون آروم و با نگاه نافذ یه روزی میشه رهی و شعرهاش مرهم دل‌های بیقرار. با ما همراه باشید تا سفری داشته باشیم به زندگی مردی که با تخلص رهی جاودانه شد. سلام به همه شما همراهان عزیز. خوش اومدید به کافه بیو، جایی که داستان زندگی آدمای خاص رو با هم مرور میکنیم. امروز میخوایم از یه شاعر و ترانه‌سرای معاصر حرف بزنیم، کسی که به اسم رهی معروفه. اسم اصلیش محمد حسن معیری بود. توی یه روز بهاری 10 اردیبهشت 1288 در تهران به دنیا اومد. متاسفانه پدرش قبل از اینکه رهی چشم باز کنه از دنیا رفته بود. اما او از همون بچگی شیفته شعر بود و تو نوجوانی کم کم شروع کرد به سرودن. اولین رباعیش رو تو 17 سالگی گفت: کاش امشبم آن شمع طرب می آمد، وین روز مفارقت به شب می آمد. آن لب که چو جان ماست دور از لب ماست، ای کاش که جان ما به لب می آمد. رهی تو جوانی پاش به محفل‌های ادبی باز شد و با کلی شاعر و نویسنده مهم اون دوره آشنا گردید. خیلی هم زود به عنوان یه شاعر جوان و با استعداد اسم در کرد. سال 1334 بود که به استخدام وزارت فرهنگ و هنر در اومد و همچنین تو رادیو مشغول به کار شد. اونجا هم شاعر بود، هم ترانه‌سرا و هم نویسنده. یکم از حال و هوای صداش بشنویم. یه تیکه کوتاه از آواز خودش با شعر نوای نی و آهنگسازی مرتضی محجوبی. چنانم آتش بر جان که گویی کس آتش بر نیستان زد. واقعا که بهتر از این نمیشه. دهه‌های 40 و 50 شمسی دوران اوج شهرت رهی بود. اولین دفتر شعرش به اسم سایه عمر سال 1345 چاپ شد و غزلیات عاشقانه و ترانه‌های دلنشینش حسابی تو دل مردم جا باز کرد. خیلی از خواننده‌های معروف اون زمان شعرهای رهی رو خوندن. مثلا ترانه‌های من از روز ازل و کاروان رو استاد بنان خوند. شب جدایی با صدای حسین قوامی خاطر انگیز شد و شعر معروف شد خزان رو جواد بدیع‌زاده خونده و یاد ایام رو استاد شجریان. رهی یه جور شاعر مردمی بود، با زبون ساده و صمیمی حرف دل آدما رو میزد. تو شعراش پر بود از عشق، امید، غم و حسرت. واسه همین هم خیلی زود شعراش به دل می نشست. یه تیکه از یه گفتگوی رادیویی قدیمی با خودش رو هم بشنویم. شما چند ساله که شعر میگید و از انواع شعر به کدوم نوعش بیشتر علاقه دارید؟ من در همه انواع اقسام شعر از قبیل قصیده، غزل، مثنوی، رباعی و اعتراضیاتی و غیره آثاری دارم، ولی در بین انواع شعر به غزل علاقه بیشتری دارم، چون در این لباس آدم بهتر میتونه احساسات و عواطف لطیف عاشقانه‌اش رو بیان بکنه. و من اولین شعر خودم رو در 13 سالگی، یعنی در 38 سال پیش ساختم. یه داستان عاشقانه هم از زندگی رهی نقل میشه. میگن توی یه مهمونی با یه خانم به اسم مریم فیروز آشنا میشه، دختری از یه خاندان بزرگ. ولی این عشق به سرانجام نمیرسه و بعد از اون هم رهی دیگه هیچ وقت ازدواج نمیکنه. رهی معیری تو سالهای آخر عمرش با بیماری سرطان دست و پنجه نرم کرد. او در سال 1347 وقتی فقط 59 سال داشت از دنیا رفت و در گورستان ظهیرالدوله آرام گرفت. هرچند رهی زود از بین ما رفت، ولی شعرهاش هنوز زندند و کلی طرفدار دارن. او یه شاعری بود که با شعرها و ترانه‌هاش فرهنگ و هنر ایران رو پربارتر کرد و همیشه به عنوان یکی از بزرگترین شاعران و ترانه‌سراهای معاصر یاد میشه. یادش گرامی و اسمش همیشه زنده باد.
اگه از این داستان خوشتون اومد یادتون نره لایک کنید، نظراتتون رو برامون بنویسید و سابسکرایب کنید تا داستان‌های بیشتری رو با هم مرور کنیم.